از افت ثور تا امروز. من از دل سوخته میگم خدا تباهیتان بسازه. کل مادرای افغانستان میگه که خدا تباهیتان بسازه. هیچ روز صلح ندیدیم. یک کودتا زنجیره از جنگ‌ها، اشغال‌ها و سقوط‌ها را ساخت که هنوز ادامه دارد. اما کدام عامل باعث سقوط دولت داوود خان و جمهوریت اول شد؟ آیا داوود خان را مسیر اشتباه سیاست‌های داخلی و خارجی سقوط داد؟ امروز ما به این پرسش‌ها پاسخ خواهیم داد اگر ویدیوی قبلی ما را در مورد سردار محمد داوود خان تا هنوز ندیده اید پیشنهاد می‌کنیم که ببینید و اگر به موضوعات تاریخی و معلومات علاقه‌مند هستید برای حمایت از ما همین حالا کانال فنکس را سابسکرایب کنید. سقوط جمهوری محمد داوود چرخش در تاریخ بیش از 150 سال افغانستان بود. به دو دلیل. عوامل سقوط جمهوریت از دیدگاه سیاسی افراد تحلیل ایدئولوژیکی چپ و راست متعدد است. واقعیت این است که در برابر رژیم مخالفت مردمی وجود نداشت. رژیم پس از یک خشکسالی طولانی و قحطی ناشی از آن روی کار آمد. قیمتی و فقر آن چنانه که در سالهای پس از سقوط کشور را پیچید موجود نبود. شیوه دولتداری متکی بر سیستم حزبی نبود. استخدام در پست‌ها و مقامات، امکانات تحصیلات عالی و تعلیمات ابتدایی و ثانوی، استفاده از بورس‌های تحصیلی خارج از کشور تابع نرم‌های سیاسی یا جانبداری‌های قومی و منطقوی نبود. این امکانات برای همه افراد تحصیل کرده مهیا بود. اما دو چیز عامل سقوط رژیم شد. یک، تغییر بازی برای سطح اتکای جمهوریت به گونه‌ای ناسنجیده شده و دور از نظرداشت وضعیت در اردو. دوم، تغییر بازی در عرصه مناسبات خارجی و منطقوی که تغییر در بازی اول از همین جا منشأ گرفت. اتکای جمهوریت از آغاز کودتا تا 2 سال به نیروی چپ بود. چندین توطئه کودتایی از محمد هاشم میوندوال تا توطئه ناکام کودتای اخوانی ها یعنی کودتای فرزه، بعد آن سرکوبی شورش ها در پنجشیر، لغمان و زیروک، پکتیا در همان دوره ها صورت گرفت. با موفقیت های رژیم در خنثی‌سازی، توطئه های نظامی، تلاش خارج به خصوص امریکا و پاکستان در جهت فریب رژیم را افتید که با فشارهای نظامی نیز بود. در این مورد ایران و پاکستان بیشتر فعال بودند. داوود خان در برابر پاکستان به تغییر سریع سیاسی اقدام کرد و در ملاقات با ذوالفقار علی بوتو صدراعظم پاکستان که از 7 تا 10 جون سال 1976 به کابل آمده بود، با تمام درایت و تجربه سیاسی که داشت دچار غلطی بزرگ شد که به وی گفت موجودیت یک پاکستان قوی به نفع افغانستان است. او گفته بود کشورهایی که نمیخواستند روابط میان افغانستان و پاکستان بهبود یابد، فرمول بندی پاکستان قوی به نفع افغانستان و ایرانی و بربادی افغانستان را بار آورد که طی 43 سال گذشته و اوضاع جاری مردم متحمل آن می‌گردد. سفری که داوود خان به ایران نمود، سلطنت ایران با وعده سپردن 2 میلیارد دلار او را فریب داد. محمد داوود این مبلغ را برای به سررسانی پلان 7 ساله کشور مفید و موفقیت کلان برای رژیمش می‌دانست. اما دولت ایران قدرت پرداخت چین مبلغ بزرگ را در آن وقت نداشت. با صرف 100 میلیون آن در سروی پروژه راه آهن چابهار کابل دیگر از سپردن مبلغ باقی مانده شانه خالی کرد. طبق نوشته آقای شرق،
داوود خان مسئله را به جلسه کابینه طرح کرده از تحقق پلان 7 ساله ناامید شد. مناسبات داوود خان که از زمان صدارت با اتحاد شوروی نزدیک بود، با این توطئه همسایه‌های شرقی و غربی برهم خورد و داوود خان حمایت شوروی را از دست داد. اتحاد شوروی که در ساختار تعلیم تربیه و تجهیز اردوی افغانستان نقش یگانه داشت، دلبسته سیاست بی‌طرفی افغانستان به خصوص موضع‌گیری داوود خان در جنبش عدم انسلاک بود. اما تغییر بازی سیاسی پیش گرفته شده آن کشور را نسبت اوضاع بعدی مشکوک ساخت. در اول نوشته نام از نبود نارضایتی مردم برده شده، اما وضعیت برای روشنفکران و مرجع سیاستگری مختنق بود. با حفظ وجود قانون اساسی افغانستان حالت اضطرار را سپری کرده، زیرا همه فعالیت‌های سیاسی اجتماعی در حال انجماد در آورده شده بود. کشوری که 10 سال دوره دموکراسی را با موجودیت احزاب سیاسی، نشرات آزاد غیر دولتی، پارلمان و وجود وکلای چپ و راست در آن تظاهرات اعتصابات را تجربه کرده بود، به یکبارگی به حالت انجماد سیاسی در آورده شد که خود از عوامل تضاد با رژیم گردید. در اوضاعی که رژیم در تحقق پلان 5 ساله احساس ناکامی کرد و اختناق بر فعالیت‌های سیاسی و مطبوعاتی سایه افکنده، توطئه ترور میر اکبر خیبر و جریانات بعدی آن برای یک فرصت طلب ماجراجو مشکوک با مناسبات استخباراتی حفیظ الله امین زمینه شد تا بدون هدایت حزب مربوطه دست به اقدام نظامی بزند و رژیم سقوط نماید. با این تغییر دامنه توطئه از واشنگتن تا لندن و تهران و اسلام آباد وسعت یافته افغانستان دچار بحران و جنگ گردید که اثرات آن هنوز ادامه دارد و این مراکز توطئه سازی به همان کردار 44 ساله ادامه می‌دهند. اما کودتا چگونه اتفاق افتاد؟ در ویدیوی قبل گفتیم که داوود خان به اردوی خویش خیلی باور داشت و هشدارهای گوناگون را رد کرد و دستور بسته شدن پرونده کودتا را داد. با تاریخ 5 ثور 1357 رادیوی دولتی افغانستان خبر بازداشت شماری از رهبران حزب دموکراتیک خلق از جمله نور محمد ترکی و ببرک کارمل را پخش کرد. برخی دیگر از رهبران جناح خلق نیز در خانه‌هایشان توفیق شدند و عده دیگر در جاهای مختلف خود را پنهان کردند. حفیظ الله امین رهبر سازمان نظامی جناح خلق از جمله کسانی بود که در منزلش تحت مراقبت قرار گرفت، اما این مراقبت او را از طراحی و صدور دستور کودتا باز نماند. با تاریخ 6 ثور عبدالرحمن پسر حفیظ الله امین دستور آغاز کودتا را از پدرش به سید محمد گلابزوی عضو کمیته مرکزی رساند. محمد اسلم و تنجار و عبدالقادر رهبری نیروهای هوایی و زمینی را برای آغاز کودتا بر عهده گرفتند و همه تدابیر برای درهم کوبیدن وزارت دفاع فرودگاه کابل و کاخ ریاست جمهوری گرفته شد و نیروها در انتظار سپیددم و آغاز کودتا ماندند. و سرانجام صبحگاه 7 ثور کاروان تانک‌های قوای 4 ذره از 20 کیلومتری شرق شهر کابل به سوی مرکز شهر حرکت کردند. بنابر بعض روایت‌ها فرمانده گارد ریاست جمهوری نخستین کسی بود که به داوود خان از تحرکات مظنون خبر داد. قوای 15 ذره از سوی وزارت دفاع دستور گرفت که مانع از پیشروی تانک‌های به سوی مرکز شهر شوند، اما فرمانده این قوا در جواب گفت که نیروهایش از صبح زود در محاصره قوای 4 ذره قرار گرفتند. تلاش‌های وزارت دفاع برای ساده کردن راه تانک‌های قوای 4 ذره به جایی نرسید و حوالی ظهر نخستین گلوله تانک ساختمان وزارت دفاع را هدف قرار داد و این حمله رابطه میان رئیس جمهور وزارت دفاع و فرماندهان ارتش را قطع کرد. اما حملات هوایی که به رهبری عبدالقادر از فرودگاه بگرام به هدف کاخ ریاست جمهوری صورت گرفت، ضربه‌های سنگینی بود که سرانجام مقاومت داوود خان را که خود اسلحه به دست گرفته و علیه کودتاگران می جنگید در هم شکست و بالاخره داوود خان به قدسیه داوود که یک تنه چندین ساعت
در دفاع از پدرش در مقابل قوای متجاوز کودتا جنگید و تمام اعضای فامیلش در داخل ارگ کشته شدند. به این ترتیب کودتای 7 ثور به شکل غافلگیر کننده به پیروزی رسید و عصر همین روز سقوط خاندان سلطنتی و به قدرت رسیدن شورای نظامی را از طریق ریاض دولتی افغانستان اعلام کرد. نظامی انقلابی شورا اعلامیه اصلا وطنجار د زیردار و د قوامو جگن اوروي. د نظامی انقلابی شورا اعلامیه اصلا وطنجار د زیردار و د قوامو جگن اوروي. د لومړي ځل لپاره په تاریخ کې د سلطنت ظلم استبداد وروستنۍ بقایا او د نادر خان د قومي قدرت پای ته ورسېد او ټول دولتي قدرت ولس ته لاسته ورغی. دولتي قدرت د عسکري انقلابي شورا په پوره واک او اختیار کې ده. ګرانو وطنوالو، ستاسو ولسي دولت چې د انقلابي شورا په لاس کې دی خبر درکوي چې هر ضدي انقلابي سړی چې وغواړي چې د انقلابي شورا له هدایت او مقرراتو څخه سر وغړوي، ژر تر ژره یې د نظامي انقلابي مراکزو ته وسپارئ. ما در ویدیوی بعدی افغانستان بعد از کودتای 8 ثور و حکومت نور محمد ترکی را به بررسی خواهیم گرفت. سپاسگزاریم که تا آخر این روایت ما همراه ما بودید و اگر تا کنون کانال را سابسکرایب نکردید برای حمایت از ما کانال فنکس را سابسکرایب کنید. به نظر شما چرا داوود خان نتوانست تعادل سیاست خارجی خود را برقرار کند و چرا حکومت او با کودتای خونین افغانستان پایان یافت؟